चाहत तू मेरी पहली, पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह, मेरे खुदा मेरे खुदा. مامان اینم هست. نه دخترم، این مال توه. مامان تو دنیا برای من مهمتر از بابا هیچی نیست. من این چیزا رو نمیخوام، فقط بابامو میخوام. بگیرین لطفا. دخترم این طلای عروسیته، مگه ما به جز این چی بهت دادیم؟ عروسی؟ من دیگه هیچ وقت عروسی نمی کنم. مامان بدون سائم همه چی برام بی مفهومه، ولی نمیتونم بابا رو هم از دست بدم. شما چرا گریه میکنین؟ همه چی درست میشه. منم با اتون میام. تو نمیخواد با من بیای، تو همینجا بمون و دعا کن که بابا هرچه زودتر حالش خوب بشه. وقتی بابا بیمارستانه من چطور خونه بمونم؟ منم ببرین. نه دخترم، تو خونه بشین و برای بابا دعا کن که زودتر خوب بشه. باشه؟ اینا رو بگیر تو کمد بذار. من میرم. ببین آبجینو، فقط میتونم 200,000 ازت بخرم. فقط 200,000 تا؟ اما داداش اینا خیلی گرون قیمته و وزنشم زیاده. تو این دور زمانه بیشتر از اینا میارزه. ببین آبجی، طلا موقع فروش یه قیمت داره، موقع خریدم یه قیمت دیگه. بازار روز همینه دیگه. باشه داداش، ممنونم، ولی یه مغازه دیگه هم میبرمش. حالا چون شما مشتری قدیمی و همیشگیمونی، من 50,000 تا دیگه هم روش میذارم، ولی بیشتر از این نمیشه. باشه داداش، میفروشم. بفرما آبجی، بفرما. شربت میخورین؟ نه داداش، ممنون. امروز مامان خوشحال بود. خدا رو شکر که امروز خوشحاله. آیزا، میخوام بخش روانشناسی بیمارستان رو جوری دیزاین کنی که وقتی میری تو استرست کم بشه. پس رو انتخاب طرح دقت کن و جوری اونجا رو درست کن که امید به زندگی و خوشحالی توش دیده بشه. از شنیدن اینا خیلی خوشحال شدم، وگرنه به این قسمت هیچ کس توجهی نمیکنه، چون که مردم اینو نمیدونن که بیمارای این بخش بیشتر از قرص و دارو به مشاوره و محیط خوب نیاز دارن. تو صبر کن، وقتی بیمارستان رو تأسیس کردم میایم هر بخششو به سلیقه خودمون دیزاین میکنیم. پس این بیمارستان قراره کی تأسیس بشه؟ من با دانیال خیلی حرف زدم، همین که بیاد اینجا کم کم کارو شروع میکنیم. تو فکر اینم که با یه مهندس خوب قرارداد ببندیم. باشه، قبوله. این در رو باز کن لطفا.
کافی نیست. خب پسرم فعلا تونستم همین 200,000 تا رو بیارم، بقیهش خیلی زود جور میکنم. شوهرتون دارن عمل قلب میشن و اینکه عمل ساده نیستش. اصلا از هزینه جراحی و داروهاش خبر داره؟ بله، همشو میدونیم. داریم میگیم که به زودی بقیه پول رو هم جور میکنیم انشالله. نما لطفاً کاراشو الان بکنیم. باشه، من کارو یه طوری رو میکنم، ولی باباتون زمانی عمل میشه که شما همه ی هزینه ها رو پرداخت کنید. شما اصلا میدونین که یه بیمار دم مرگ و خانواده اون چه حالی دارن و چقدر نگرانن؟ چطور همه دار و ندارشون رو میفروشن و پول هزینه شما و هزینه اون جراحاتون رو جور میکنن؟ فقط واسه این که عزیزشون زنده بمونه. اما شماها اینجا دارین به اسم بیمارستان و درمان تجارت میکنین. این حرفاتون به من ربطی نداره. اگه مشکلی دارین بریم با مدیریت حرف بزنیم. مدیریت؟ اون کجا هست؟ صداش بزنین تا همه ببینن اون یه سگ و انسان نیست، چون احساس نداره، نمیفهمه یه آدم داره با مرگ دست و پنجه نرم میکنه، چون فقط پول براش مهمه. چه خبر شده؟ آقا ایشون پدرشون باید جراحی قلب بشن و شما که میدونین هزینه های بیمارستان چطور؟ خودم اینا رو میدونم، ولی مشکل ایشون چیه؟ اینو به من بگین. آقای دکتر ازتون خواهش میکنم، من چند روز دیگه همه هزینه های بیمارستان رو میدم، اما لطفاً به خاطر پول عملو کنسل نکنین، ازتون خواهش میکنم. نگران نباشین، عملشون میکنم، آروم باشین. داداش من میرم تو سالن کناری. باشه. اونی که به خلق خدا کمک کنه از سنگ نیست. اونم یه انسانه. تو سینه اونم یه قلبی هست که میتپه. شما با من بیاین. مامان شما برین، من اینجا. لطفاً گریه نکنین. پسرم اینا همش بازی سرنوشته، کاری کرده که ما از عرش به فرش رسیدیم. نمیدونم ناخواسته چه اشتباهی مرتکب شدیم که خدا اینجوری ازمون ناراحت شده. نه خاله جان، اینطوری نمیتونه باشه. خدا چرا ازتون ناراحت باشه؟ ممکنه این یه جور امتحان باشه. امتحان؟ این امتحان که دخترم یه روز بعد عروسیش بیوه شد. مدیر شرکتمون از همون کلاهبرداری کرد، همه یه پولا رو بالا کشید و از کشور فرار کرد. شرکتمون کلن ورشکست شد. به خاطر این نگرانی ها شوهرم سکته قلبی کرد. وگرنه حال روزمون اینجوری نبود. زندگی همینه خاله. تو زندگی آدمای بیرحم هم هستن که به خاطر سود و منفعت خودشون حاضرن زندگی یکی دیگر رو خراب کنن. ولی نگران نباشین، عمل همسرتون انجام میشه. بذارم خدا پاداش این کارتو میده. من تا چند روز دیگه همه هزینه‌های بیمارستانو میدم. خاله جان، وقتی منو پسرتون میدونین و دام کردین، پس نگران نباشین. همه چی درست میشه انشالله. انشالله. بذارم عملش خوب پیش میره دیگه. آره انشالله. امیدتون به خدا باشه. من میتونم یه سر ببینمش؟ آره من حتما میبرمتون. مامان بابا کی خوب میشه؟
کی با هم حرف میزنه؟ بابا که یه لحظه هم بدون من دوام نمی آورد. اینقدر ازم ناراحت شده که با هم حرف نمیزنه. آخه بابا کی برمیگرده خونه؟ به بابا بگین با هم حرف بزنه، کنارم باشه. مطمئن باشین باباتون خوب میشه. آره، به خدا اعتماد دارین؟ امیدتون به اون باشه. ببخشید خاله، ما حتما فردا امور عمل میکنیم. من همه سعیمو میکنم، نگران نباشین. که اینطور حالا دیگه همه حرفاتو به داداش میزنی. منم که غریبه شدم، نه؟ نه، اصلا اینجوری نیست. شماها برای ساخت بیمارستان با همدیگه زمین دیدی، مهندسم انتخاب کردیم. اینا رو داداش بهم گفت، ولی شما نگفتی. حالا بگین غریبه نشدم؟ چقدر خوب حرف زدی. نکنه میری کلاس تئاتر؟ اینجوری حرف زدنم یه نوع هنره، یه هنر خاص و متفاوت. به این کار پیچوندن حرف چی میگن؟ اینم حتما تو علم پزشکی شما یه اسم خاص برای خودش داره. آره داره. چیه؟ جراحی زیبایی. شوخی میکنی؟ وقتی با جراحی زیبایی میشه صورت رو زیبا کرد و تغییر داد، همینجوری هم میشه حرف زدن رو تغییر داد. وقتی حسابی دلتنگم بشی من میام سراغت. من که همین الانم خیلی دلتنگتم. میتونی بیای؟ خب منم روبروتم دیگه. راستشو بگو دانیال، کی برمیگردی؟ سورپرایز. تو هم با این سورپرایزای مسخرت. دانیال زود برگرد دیگه. باشه خیلی خوب. بیار دخترم یه چند تا بچه دیگه مونده، به اینا هم نظری بدم، بعدش زود باید حاضرشیم بریم بیمارستان. بیای. نمیدونم الان عمو پاکستان هست یا نه. شاید هنوز جایی نرفته باشه. باید بهش خبر بدم. عمو که بابا رو خیلی دوست داره. اون منم خیلی دوست داره. نوبتی بیاین بچه ها، بیاین. آفرین، زود بیاین. بیا بگیر دخترم، واسه بابای ویده هم دعا کن که زودتر خوب بشه. مشترکی مورد نظر در دسترس نمی باشد، لطفاً بعداً تماس بگیرید. بیا عزیزم، تو هم دعا کن خدا سایش بالا سرمون نگه داره. یعنی عمو اینا واقعا از اینجا رفتن؟ اونا واقعا برای همیشه ما رو تنها گذاشتن؟ پسرم تو هم دعا کن باشه، تو خیلی معصومی. خدا دعای تو رو حتما میشنوه. دعا کن که خدا بابای ویدا رو سلامت برگرده. خدایا دعاهای ما رو قبول کن. سایه شوهرم رو هیچ وقت سرم کم نکن.
خب خاله من باید برم بیمارستان. شما به حرفتون ادامه بدین. پسرم امروز بیمارستان نمی رفتی. خالت اومده تو رو ببینه. اون وقت نمیخوای بمونی خونه؟ مامان دوست دارم بمونم ولی یه بیمار اورژانسی دارم که خیلی حالش بده. باید عملش کنم. این همون بیماره که دخترش همش گریه میکرد. تازه شنیدم که مشکل مالی هم دارن. چه مشکل مالی داشتن؟ نه چیزی نیست بابا، یه مسئله‌ای بود که من حلش کردم. پسرم تو الان میتونی بری. با خیال راحت برو بیمارستان و به بیمارات برس. فعلا اونا مهمترن، ما که اینجاییم. شاید یکی 2 روزی هم بمونیم. واقعا؟ آره، حتی رافع هم میاد و یه خرید عالی با هم دیگه میریم. باشه خاله، ممنونم. فعلا خداحافظ. خداحافظ. چایتون سرد شد. انشالله عملش خوب پیش میره. سلامتیشو به دست میاره. مثل قبل سالم میشه و خدا سایشو همیشه بالای سر ما نگه میداره. خدایا حتی عمر منم بده به بابا. خوب میشه. انشالله خوب میشه. خدایا خودت بهمون رحم کن. مامان، بابا خوب میشه مگه نه؟ خدایا خودت مهربونی. بدون شک شفا و زندگی دست خداست، ولی ما همه تلاشمون رو میکنیم. باشه؟ شما از رحمت خدا ناامید نباشین. ممنون پسرم. مامان، حال بابا خوب میشه. انشالله دخترم، دعا کن از خدا بخواه. الان پسر عزیزم حتما تو فرودگاهه. اگه مانعم نمیشد منم اونجا بودم. رفته بودم فرودگاه و با خودم آورده بودمش. ایوا زن داداش، هنوز اینجا نشستین؟ استراحت نکردین؟ چرا رو همین صندلی استراحت کردم. خوب شد که اومدی نفیسه. بشین با هم دیگه یکم گپ بزنیم. میخواستم ازتون بپرسم امروز میخواین برین خریدی یا نه؟ آره، خریدو که باید برم، اما الان نه. امروز من منتظر پسرمم. پسریتون؟ من در مورد اسکندر حرف میزنم. امروز صبح خیلی نگران رفت. داشتم به همون فکر میکردم. آره زن داداش، اسکندرم خیلی دلسوزه. غم و ناراحتی بیماراش اونو هم خیلی اذیت میکنه. کاملا شبیه دانیاله. واسه همین رابطهشون اینقدر عمیقه. ای بابا نفیسه، 4 تاشونو باید بگی. ماشاءالله دانیالم، اسکندرم، آیزا و این دخترم هم که هست. رافعه. آره رافعه. این 4 تا که نمیتونن بدون همدیگه زندگی کنن. خیلی خوب میشه زن داداش اگه این دوستیا به وصلت تبدیل بشه. آره کاملا درست میگی. منم همین آرزو دارم. خب زن داداش چرا معطلین؟ چرا تصمیم ازدواج دانیال و آیزا رو نمیگیرین؟ حالا که خدا رو شکر دانیال درساش هم تموم شده، دیگه اصلا دلم نمیخواد واسه ازدواجش دیر کنه. یعنی واقعا با این وصلت موافقین؟ آبجی نفیسه، ما فقط فکر و خیالشو میتونیم داشته باشیم نه؟ تصمیم گیرنده اصلی خداونده. فقط دعا کن که خدا به این وصلت راضی باشه. آمین. این آیزا کجاست؟ نمیبینمش. نمیدونم، چند لحظه پیش رفت بیرون. گفت واسه یه کار مهمی باید بره. میدونم که این کار مهمش چیه. چرا اینقدر دیر کردی؟
همه این مسافرها اومدن، فقط تو موندی. راستش واسه گرفتن چمدونم معطل شدم. بعد در ضمن آقای جراحمون کجاست ها؟ هنوز کارش تموم نشده؟ نه، اون امروز یه عمل خیلی مهم باید انجام میداد. به نظرم هنوز تو بیمارستانه. پس یه کاری بکنیم، بریم بیمارستان. ولی خاله تو خونه منتظر شماست. خب اسکندرم برمیداریم و با هم دیگه میریم. باشه میریم. عمل بابام چطور بود؟ لطفاً این داروها رو بیارین. من الان میارم. من میارم. تو بشین. الان دلم میخواد لباس اتاق عمل رو بپوشم، برم تو اتاق عمل و اولین عمل دوستم رو ببینم. خیلی به خاطر موفقیتش هیجان زدم. میخوام حسابی بهش تبریک بگم. میفهمی چی میگم؟ وای، آخه این فکر چیه که میکنی؟ فکر کنم رفتی آمریکا خیلی فیلم دیدی. چی کار میکردم؟ خودم رو با فیلم سرگرم میکردم دیگه. ولی الان جدیه. غیر ممکنه. اینجور حرکت ها اینجا اصلا جواب نمیده. آخه چرا جواب نده؟ خب منم یه جراحم دیگه. الان میرم. خاله، هنوز خبری نشده؟ نگران نباشین، داداش منم اون توه. آروم باشین. خاله، ویدا کجاست؟ دخترم رفته وضو بگیره. راستی این داروها رو باید ببریم داخل. بدین به من الان براشون میبرم. نگران نباشین. اینجا بشینین، من میام. رفتی توی خبرم به من بده. کسی چیزی نمیگه. بیمار بابای ویداست و حالش خوب نیست. دارن اونو عمل میکنن. اینا هم خیلی نگرانن. دانیال، برو دیگه. شاید داداشت بهت نیاز داشته باشه. من میرم. چی شد؟ اونجوری که میخواستیم پیش نرفت. موفق نبودیم. نمیدونم چطور این خبر رو بهشون بدم. شما همه تلاشتون رو کردین همین، ولی خب جلوی حکمت خدا رو که نمیشه گرفت. شاید عمرش همین قدر بوده. بیشک در مقابل حکمت خدا نمیشه کاری کرد. اما اون دختر یه روز بعد عروسی شوهرش کشته شده. الانم باباش فوت کرده. مادر و دختر بیوه شدن. راستش من خیلی احساس بدی دارم. آخه این خبر رو چطوری بهشون بدم؟ من میرم.
دکتر. نتونستیم آقا جاوید رو نجات بدیم. فوت کردن. بابای من کو؟ خواهش میکنم شما بهم گفتین حالش خوب میشه. بابا کو؟ خواهش میکنم. کجاست بابای من؟ مامان چی میگن بهمون؟ مامان خواهش میکنم بابا کجاست؟ امکان نداره این اتفاق افتاده باشه. نه خدا اونو از ما نمیگیره. خواهش میکنم آقای دکتر، شما گفتید نجاتش میدید، پس چی شد؟ بابای من کو؟ بابای من مامان خدا بابا رو از من نمیگیره. حال این کارو کرده باشه مامان. خدا بابا رو از همون نمیگیره. راستش دلم واسه اون دختره خیلی میسوزه. خیلی بیقراری میکرد. ترسیدم که نکنه چیزیش بشه. آقا چرا انقدر تو فکرین؟ نگران به نظر میایین. خیره ایشالله. نه آقا رحیم، سفرم خیلی طولانی بود، واسه همینم یکم قیافم خسته به نظر میاد. آره اینم هست. از فرودگاه یک سره رفتین بیمارستان، واسه همین خسته شدین. رفتین خونه. شما استراحت کنین، منم براتون یه قهوه درست میکنم، بعدش هم بخوابین. خانوادتون مرد دیگه ای هست؟ اگه بخواید من کارای بیمارستان رو براتون انجام میدم. بذارم من طبق رسم و رسوم میبرمش خونه. باشه درسته، من میرم کارای ترخیصش رو انجام میدم. آیزا ما باهاشون میریم که تو کارا بهشون کمک کنیم. آره نگران نباشین. میدونم که غم خیلی بزرگیه، اما صبر داشته باشین. خدا نمیتونه اینقدر بیرحم باشه. نمیتونه با همون این کارو بکنه. نمیتونه اینقدر بیرحم باشه مامان. بعد از گرفتن سایم نمیتونه بابام ازم بگیره. مامان نمیدونم
ببینم آیزه و اسکندر چیزی خوردن یا نه. من نمیفهمم این خواهر و برادر اگه بخوان اینجوری کار اجتماعی بکنن پس کی واسه خودشون زندگی کنن؟ چطور میتونن برای زندگیشون وقت بذارن؟ ای بابا خانم، اونی که تو غم دیگران شریک میشه خدا اجرشو میده. شما نگران نباشی. ولی امروز باید خونه میبودن. میدونن که تو خونه مهمون داریم. آبجی نفیسه، این آدما آشناتون هستن که واسهشون اینقدر نگرانی نره؟ انسانیت بزرگترین پیونده مامان. غم خود به خود غریبه رو آشنات میکنه. اگه شما اونجا بودین من شک ندارم که میخواستین یه جوری تو غمشون شریک بشین. مطمئنم. درسته. توی بیمارستان هر چند وقت یک بار یکی اینجوری فوت میکنه. حالا وظیفه دکترا نیست که جنازه رو تا دم در خونشون برسونن. شما نمیدونین آخه، نمیدونین چه اتفاقی براشون افتاده. روز دوم عروسیشون شوهرش فوت کرد و الانم پدرش. تو خونشون کسی هست کار کنه؟ چطور زندگی میکنن؟ منو ببخشید. بذار زنگ بزنم بپرسم کی میان. دیگه لازم نیست نگران باشین خانم. خدا صداتون رو شنید. باباتون الان خیلی بهتره. ایشالا تا چند روز دیگه میاد خونه. نمیدونم چطوری بهشون این خبر رو بدم. اون دختر یه روز بعد عروسیش شوهرش کشته شده. الان باباش فوت کرده. مادر و دختر بیوه شدن. चाहत तू मेरी पहला है प्यार मेरा, तुझसे आबाद जैसे दिल का करार मेरा, हर पल रहे साथ तेरा, हाथों में हो हाथ तेरा। तू आशिकी मेरी कब से, मेरी इल्तिजा है यही रब से, तू ही मिले मुझे हर जगह।